درود به شما زبان آموزان گرامی. امین بنی جمالی هستم با اولین جلسه از سری آموزش‌های Fast and Fluent. توی این سری آموزش‌ها فقط روی مکالمه‌های روزمره انگلیسی و مهارت سپیکینگ تمرکز می‌کنیم. توی جلسات این دوره مکالمه‌های روزمره انگلیسی رو توی موقعیت‌های مختلف از پایه با همدیگه بررسی می‌کنیم، چه موقعیت‌های رسمی و چه غیر رسمی، و از همه‌شون هم کلی مثال‌های کاربردی می‌بینیم و همین که فرهنگ و قوانینی که اکثر انگلیسی زبان‌ها توی ارتباط برقرار کردن با دیگران رعایت می‌کنن رو بهتون آموزش میدم. اینجا اصلا وارد بحث‌های گرامر و قواعد هم نمیشیم، چون گرامر پلیلیست‌های مخصوص خودشو داره که اونا رو میتونید توی کانالمون ببینید. اینجا اولویت ما فقط مکالمه‌های روزمره انگلیسی توی موقعیت‌های مختلف هست و لازم هم نیست که تمام جملات و اصطلاحاتی که اینجا میبینید رو حفظ کنید. فقط بعد از اینکه با همشون آشنا شدید، با توجه به استایل شخصیتون و اونجوری که راحتید از بینشون انتخاب میکنید. خب بریم اولین جلسه مکالمه رو با هم دیگه شروع کنیم. همین که وقتی کسی رو برای اولین بار میبینید و همین که وقتی در حال ارتباط با یه دوست یا آشنای قدیمی هستید، بیشتر گفتگوهاتون با یه موضوع شخصی شروع میشن. اولش احتمالاً درباره این چند تا موضوع صحبت میکنید: جایی که زندگی میکنید یا اینکه اهل کجا هستید، شغلتون و کاری که میکنید و یا دلیلی که شما رو به اون مکان خاص آورده، یعنی اون جایی که الان هستید. اگه گفتگوتون ادامه پیدا کنه، معمولاً درباره موضوعات روزمره که باهاشون آشنا هستید حرف میزنید، مثلا علایق شخصی و سرگرمی هاتون، آب و هوا یا پیشبینی هوایی که مثلا تو اخبار شنیدید، محیط اطرافتون مثل فرودگاه، رستوران و غیره، موقعیت مکانیتون مثلا شهرتون، کشورتون، مدرسه و یا حتی محل کارتون، یا اتفاقها و اخبار بروز مثلا مسابقه های ورزشی، فیلم و تئاتر، یا به طور کلی اخبار. یادتون باشه افراد انگلیسی زبان معمولاً خیلی راحت با غریبه‌ها وارد گفتگو میشن، اما بعضی از موضوعات هم هست که ممکنه دیگه بیش از حد شخصی به حساب بیاد. برای همین یه سری موضوعات رو بهتر اصلا درباره‌شون سوال نکنید. مثلا وضعیت تأهل، یعنی مجرد یا متأهله، سن، میزان درآمد، دین و مذهب و سیاست. خب بیاید ببینیم چجوری میتونیم سر صحبت رو باز کنیم. به عبارتهایی که کمک میکنن تا سر صحبت رو با یه غریبه باز کنید میگن openers. معمولاً یه گفتگو با یه سوال ساده، درخواست اطلاعات یا اظهار نظر درباره آب و هوا یا محیط اطراف شروع میشه. حالا بسته به فردی که باهاش صحبت میکنید و موقعیتی که توش هستید، میتونید 2 تا روش رو انتخاب کنید. یعنی بسته به اینکه آیا موقعیت رسمیه یا غیر رسمی و آیا اون فرد مقابل همسن شما هست یا نه، 2 تا رویکرد مختلف وجود داره. روش اول، رویکرد غیر مستقیم، که یه روش مؤدبانه برای شروع صحبته. برای اینه که شرایطو بسنجی، ببینی آیا فرد مقابل علاقه داره اصلا صحبت کنه یا نه. قبل از اینکه مثالاشو بخونیم دقت کنید اینایی که با هایلایت مشخص میکنم ثابتن، یعنی ترکیبشون تغییر نمیکنه. و قسمت دوم جمله هست که بر اساس نیاز شما و موقعیت تغییر میکنه. حالا اون قسمت هایی که ثابتن همیشه اصلا نباید به معنی کلمه به کلمشون و حتی گرامرشون دقت کنید و مفهوم و منظور کلیشون رو باید یاد بگیرید، چون اکثر جاها فقط برای اینکه مؤدبانه باشه از یه سری کلمات استفاده شده و نمیشه دقیق به فارسی معنیشون کرد. خب حالا بریم مثالا رو ببینیم. May I borrow your phone? May I borrow your phone? میشه تلفنتون رو قرض بگیرم؟ Could I borrow your magazine? Could I borrow your magazine? میتونم مجلتون رو قرض بگیرم؟ May I و could I اینا ثابتن و بعدشون میتونید هر جمله دیگه‌ای بگید. مثلا Could I talk to you for a moment? Could I talk to you for a moment? میشه یه لحظه باهاتون صحبت کنم؟ و گفتم به گرامر کاری نداریم، یعنی اینجا نگید چون could استفاده کرده منظورش به زمان گذشته هست. نه، اینجوری نیست.
فقط برای اینکه مؤدبانه و غیر مستقیم سوال کرده باشه به جای can از could استفاده کرده. Could you tell me if this is where the bus leaves for Houston? Could you tell me if this is where the bus leaves for Houston? میشه بگید آیا اتوبوس از اینجا میره هیوستن؟ Could you tell me if هیوستن اسم شهره تو ایالت تگزاس. leave میشه ترک کردن. اینجا منظورش ترک کردن ایستگاه هست. leave for یعنی به سمت یه مقصد مشخصی ایستگاه رو ترک کنه. Would you happen to know a good restaurant? Would you happen to know a nice hotel? آیا یه رستوران خوب یا یه هتل خوب سراغ دارید؟ Would you happen to know همونطور که گفتم به معنی لغت به لغت و گرامرش کاری نداریم. فقط مهمه که بدونیم برای شروع سوال هامون میتونیم ازش استفاده کنیم. I was wondering if you're from around here. I was wondering if you're from around here. آیا مال همین اطرافید؟ همین نزدیکی ها زندگی میکنید؟ I was wondering if کلن معنی این قسمت هایلایت شده میشه آیا. حالا کلمه به کلمه شو اگه بخواید بدونید میشه داشتم با خودم فکر میکردم که آیا شما مال همین اطرافید؟ Sorry to bother you, but is the seat taken? Sorry to bother you, but is the seat taken? ببخشید مزاحمتون میشم. آیا این صندلی کسیه؟ کسی اینجا میشینه؟ Sorry to bother you, but would you mind telling me where you got that book? Would you mind telling me where you got that book? میشه بگید کجا اون کتابو گرفتید؟ یا مثلا Would you mind telling me how you did that? Would you mind telling me how you did that? میشه به هم بگید چجوری اون کارو کردی؟ Could I trouble you for change? I don't seem to have any. Could I bother you for change? I don't seem to have any. میشه پول خورد به هم بدید؟ ظاهراً هیچی پول خورد ندارم. Trouble you for یا bother you for وقتی استفاده میکنی که میخوای چیزی رو از کسی درخواست کنی و بگیری. Change اینجا یه اسمه میشه پول خورد. قسمت دوم جمله هم که I don't seem to have any به نظر یا ظاهراً هیچی ندارم. You wouldn't happen to know if there's a cafe near here. You wouldn't happen to know if there's a cafe near here. احیانا میدونید که این نزدیکی ها آیا کافه هست؟ You wouldn't happen to know if بازم بگم چون بحثمون مکالمه هست به معنی فارسی و گرامر این اصطلاحات هایلایت شده کاری نداریم چون اینا ثابتن. خب حالا روش دوم یعنی رویکرد مستقیم که به شیوه صمیمانه تر و صریح تری نسبت به روش قبلی صحبتت رو شروع میکنی. مثال Excuse me, do you have the time? Excuse me, do you have the time? ببخشید میدونید ساعت چنده؟ This is a great hotel, isn't it? This is a great hotel, isn't it? این هتل خیلی خوبیه، مگه نه؟ Isn't it? این میشه مگه نه؟ به این سوالهای کوتاه میگن tag questions که حالا گرامرش رو توی درس مربوط به خودش بررسی میکنیم. I can't believe how busy the airport is today. I can't believe how busy the airport is today. باورم نمیشه امروز فرودگاه اینقدر شلوغه. یا مثلا I can't believe how strong you are. I can't believe how strong you are. باورم نمیشه چقدر قوی هستی. Nice day, isn't it? روز خوبیه، مگه نه؟ Isn't it? اولش رو کوتاه کرده، یعنی کاملش اینجوری بوده. It is a nice day, isn't it? It is a nice day, isn't it? So what brings you here? So what brings you here? برای چی اومدید اینجا؟ دلیل اینجا بودنتون چیه؟ کلمه so که اولش هست معنی خاصی نداره. فقط برای شروع صحبتت و یا جلب نظر مخاطبی که میخوای باهاش صحبت کنی استفاده میشه. Do you come here often? Do you come here often? اینجا زیاد میای؟ Are you from here? Are you from here? اهل اینجایی؟ Excuse me, is there a police station around here? Excuse me, is there a police station around here? ببخشید این اطراف اداره پلیس هست؟ خودتونم حتما تمرین کنید و اینا رو با همدیگه ترکیب کنید تا جملات جدید بسازید و توی کامنت ها چند تاشو برای من بنویسید.
اگه فردی که باهاش صحبت میکنید دوست داشته باشه که گفتگو رو با شما ادامه بده، به احتمال زیاد خوشش میاد که بیشتر درباره شما بدونه. پس بیایید ببینیم چه موضوعاتی هست که میتونید باهاشون اطلاعات بیشتری در مورد خودتون بدید. مثلا ملیتتون که میشه اونجایی که به دنیا اومدی. مثلا I'm Korean, I'm Japanese, I'm German, I'm Mexican. به ترتیب میشه کره‌ای، ژاپنی، آلمانی و مکزیکی. یا محل اقامتتون، یعنی از کجا میاید. ملیت میشد اونجایی که به دنیا اومدی، ولی خب میتونه با محل اقامت و اونجایی که الان زندگی میکنی فرق داشته باشه دیگه. مثلا I'm from Iran, I'm from Italy. ایران یا ایتالیا زندگی میکنم. و یا حتی میتونید بگید I come from Korea, I come from Japan. یادتونم باشه اسم کشور با ملیت مردمشون کلمش فرق داره. مثلا جپن و جپنیز، ژاپن، ژاپنی. توی اینترنت که سرچ کنید میتونید اسم کشورهای مختلف و ملیت مردمشون رو به انگلیسی ببینید. حالا سنتون. I'm 25, I'm 32, I'm in my 40s. 25 سالمه، 32 سالمه، این آخریم یعنی توی دهه 40 زندگیم هستم، 40 و خورده ای سالمه. یا I'm in my 20s, I'm in my 20s. 20 و خورده ای سالمه. یادتون باشه توی کشورهای انگلیسی زبان مثل خیلی جاهای دیگه رایج نیست که درباره سن خودتون صحبت کنید یا از یه غریبه سنشو بپرسید. میتونه اصلا بیادبانه به حساب بیاد، مخصوصا اگه اون فرد خیلی بزرگتر یا کوچکتر از شما باشه. خب وضعیت تأهل، مجردی یا نه ازدواج کردی؟ I'm single، مجردم. I'm married، متأهلم. I'm divorced، طلاق گرفتم. I'm widowed، همسرم فوت شده. و بازم یادتون باشه وضعیت تأهل اطلاعات شخصی به حساب میاد و ممکنه آدم‌ها از این سوال ناراحت بشن، چون خیلی‌ها دوست ندارن درباره طلاق یا بیوه بودنشون صحبت کنن. خب موضوع بعدی، شغل. I'm an engineer, I'm a teacher, I'm a student. مهندسم، معلمم، دانش آموزم. حالا اگه فیلد کاری یا دپارتمانی که توش هستید رو بخواید بیان کنید، میگید I'm in advertising، توی تبلیغاتم. I'm in insurance، توی بیمم. I'm self-employed، کار آزاد دارم. I'm retired، بازنشستم. I'm unemployed، جای مشغول نیستم. I'm between jobs، دنبال کارم، الان کار ندارم. Between jobs یعنی از کار قبلیم اومدم بیرون و الان دنبال کار جدیدم. اگه اسم شرکتی که دارید توش کار میکنید رو بخواید بیان کنید، میگید I'm with NASA، I'm with AT&T، I'm with Samsung. خب حالا چیزایی که بهشون علاقه دارید یا سرگرمی هاتون. I'm interested in sports، I'm interested in fashion، traveling، art. به ترتیب ورزش، مد و فشن، مسافرت کردن و هنر. یا از کلمه into هم میتونید استفاده کنید تا درباره علاقتون حرف بزنید. I'm into aerobics، I'm into cooking، I'm into pottery. به ورزش‌های ایروبیک علاقه دارم. cooking میشه آشپزی و pottery سفالگری. ببینید هم مهمه و هم مؤدبانه است که به اون حرفی که طرف مقابل داره با شما میزنه علاقه نشون بدید که متوجه بشه شما دارید گوش میدید. در غیر این صورت صحبت باش اصلا چه فایده ای داره؟ جواب دادن به سوالای کسی که تازه دیدیتش ادب شما رو نشون میده، ولی مهمتر از اون اینه که با اشتیاق و خیلی راحت و طبیعی واکنش نشون بدید. حالا چند تا مثال ببینیم که چجوری میتونیم به حرفای طرف مقابل واکنش نشون بدیم که متوجه بشه ما داریم به حرفاش گوش میکنیم. میبینید بالایی ها رسمی ترن و هرچی میایم پایین جوابا صمیمیتر و خودمونی تر میشن. That must be very exciting. That must be very challenging. That must be very interesting. باید خیلی جالب باشه. به نظرم خیلی جالبه. Exciting، هیجان انگیز. Challenging، چالش برانگیز. Interesting، جالب. That sounds very interesting indeed. That sounds very interesting indeed. خیلی جالب به نظر میرسه.
indeed که آخرش اومده برای اضافه کردن تأکید بیشتر هست و معنی خاصی نداره. Now isn't that interesting. Now isn't that interesting. اینم یعنی خیلی جالبه، ولی خب به ساختار و گرامرش کاری نداریم دیگه، این ثابته. You don't say. You don't mean it. جدی میگی؟ واقعاً؟ You're kidding. شوخی میکنی. How interesting. چه جالب. Is that so? Really? Wow. این سه تا آخری هم همشون میشه واقعاً؟ اینا تعجب رو نشون میده. خودتونم حتما تمرین کنید تا جملات جدید بسازید و توی کامنت ها چند تاشو برای من بنویسید. چون مهارت مکالمه جوری هست که شما باید پیوسته تمرین کنید که یادتون بمونه، پس من سعی میکنم که جلساتمون خیلی طولانی نشه. این جلسه مربوط میشد به شروع صحبت کردن و جلسه بعدی در مورد معرفی خودتون و ادامه دادن ارتباطتون با دیگران صحبت میکنیم. اگه سوالی هم دارید توی کامنت ها از من بپرسید. اینم جلسه اول از سری آموزش های Fast and Fluent که تمرکزمون فقط روی مکالمه های روزمره هست. امین بنی جمالی هستم. مراقب خودتون باشید.